هیچ در آرامش و تنهایی من دلگیری نیست، همه آسایش و تصویر زنی خندان است که به آغوش خودش شب به شب پنهان است. نه به مردی تکیه کند در روزی که بگویند نشد تا دوام آورد از این بی عشقی، نه به چشمی که نگاهش نگران است بدوزد چشمش. کو همین زن که تو بی کس می پنداری، قدرتش در خنداندن خوبان است. حالیا خوب ببین، این منم سرشار از عشقی که به خود می‌ورزم، نه تویی در کنارم و نه صدایی که بگوید برگرد. من پر از حادثه عشق شدم در خود و اما تو به دل میگویی روزی از روزهاست که بر میگردم. نه نشانی ز من سوخت دل بیابی، نه دلی که بیاید به تو گوید که نگاهم هنوز هم به نگاهت نگران است. سوختی آن بیچاره دلی را که کنون بی دل خوره و بی دغدغه از بی مهری ناخوبان است. نه من اینجا دلم از دوری تو گریان است، نه که پاهای نحیفم از این راه گرفته از پیش تو پشیمان است. فقط اینجا امن است، همین آغوش خودم. زندگی کردن با خودم بودن بهز بودن با خوبان است. نه بیابی من را، نه که با تو سر کنم در این لحظه هیچ، که من و این هیچم ز همه عالم بی هیچ. ندانی که چه سرشارتر